به شعبه وزارت کارهای داخلی یکی در نویه شومنصور با عریضه جوان 18 ساله ساکن نویه 5 مراجعت نموده است که 15 نوامبر سال 2022 تخمینا ساعت 15:00 دقیقه مرد 24 ساله ساکن نویه دنغره، مرد 28 ساله ساکن نویه 5 و مرد 32 ساله ساکن نویه یووان هنگام در آشیانه 15 بینای نوبانیاد واقع در کوچه ترسونزاده پایتخت قرار داشتنش او را زیر لطوکوب قرار داده با استفاده زوروری از دستش یک عدد تلفن موبیلی تمغه ردمی نوت 8، یک عدد تلفن موبیلی تمغه نوکیا 1، یک عدد تلفن موبیلی تمغه نوکیا، یک عدد انگشترین نخرگی و 1340 سومونی را با تاریخ آشکارا تصرف نموده از جای حادثه غیب زدند. ضرر رسانیده شده 3500 سومونی را تشکیل می‌دهد. از روی این حادثه تفتیشات ادامه دارد. نسبت مرد 34 ساله ساکن نویه دیوشتیش پرونده جنایتی با ماده 112 قسم 1 کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان آغاز کرده شد. نامبرده 23 ایون سال 2022 تخمینا ساعت 12:10 با همسرش زن 28 ساله ساکن نویه مذکور مناقشه نموده با مقصد قصداً رسانیدن ضرر به سلامتی با کار 2 مرتبه به قفس سینه‌اش زده است. در نتیجه جبر دیده جراحات جسمانی برداشته در بیمارخانه بستری گردیده است. از روی این حادثه تفتیشات ادامه دارد.